به نام خداوندی بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، برنامه‌ای که امروز تقدیم نمایم برنامه نامه مرا علاهیده نشر کنید شماره 55 آن است. عزیز و گرامی، حکایتی که این بار در برنامه همان جای گرفت از حادثه میگوید که شاید در فیلم های دتکتیوی هم ندیده باشید. مردی جوان خانمش را در پیش چشم کودک 2 ساله میزند و میکشد، اما مقامات تفتیشاتی و تشخیص، پروکرور ناحیه و دادگاهی تشخیصی طبی سودمید اکسپرتیزه طور حجت گذاری و پرونده درست میکند که این زن جوانی 23 ساله بر اثر دود دویژاک جان باخته است، نه از ضرب و لط شوهر. داستان این ماجرا خیلی طولانی است. شبکه‌های اجتماعی، رسانه‌ها از جمله رادیوی آزادی در مورد این حادثه هنوز ماه ینور سال جاری گزارش داده بودند. مؤلفی که این حادثه را به اصلاح نوشت و با عنوان ما فرستاد میگوید در گذشته کارمند وزارت کارهای داخلی صاحب رتبه پدپلکانیک بود و فعلا بازنشسته است، ولی این همه قانون شکنی و آشکارا تحقیر و توهین شدن انسانها از طرف مسئولین را تحمل نکرد و ششتو ماجرا را آن طور اتفاق افتاده بود به اصلاح فرستاد. ششتو نوشت و به اصلاح فرستاد. بله. السلام علیکم برادر محمد اقبال. قبل از آن که ماجرا را نقل کنم باید بگویم که متاسفانه مقامات دولتی به خصوص مقامات حفظ حقوق آماده اند بر عوض مبلغ سیاه را سفید و برعکس سفید را سیاه، حق را ناحق و ناحق را حق حکم کنند. مردم عادی که همیشه جبر دیده آنهایند، ضربه و ظلم بالای آنها می شود. این حادثه وحشتناک کشتار همسر از طرف شوهر 4 ینور سال جاری در ناحیه عبدالرحمن جامی ولایت ختلان روی داد. اما خواننده و بیننده عزیز، حکایتی این نامه درباره حادثه کشتار است. باید بدانید کشتار یک بانوی 23 ساله با دستان شوهرش و در پیش چشم کودک خرد سال 2 سالش. من سابق افسری وزارت کارهای داخلی هستم. فعلا در نفقه. من 2 سال قبل از شروع جنگ شهروندی در وزارت کارهای داخلی به کار درآمده بودم و در جنگ‌های شهروندی بر ضد مخالفین اشتراک کردم. میخواهم از قضیه دور نرویم. 4 ینور سال جاری مجیدوف دولتیار همسرش کریم و عایشه را زده کشت. مجیدوف دولتیار متولد سال 1998 دارای 2 شهروندی است، روسیه و تاجیکستان، و با عایشه کریم و یک پسری 2 ساله داشتند. مجیدوف دولتیار همسرش را 4 ینور کشت. پسرش 8 ینور 2 سالگیش را پر کرد. مرده را اول بیمارخانه مرکزی میارند، بعد از اینجا گرفته میبرند باختر سابق قرغان تپه، بعد برگشته میارند. خود همان شب به شریف زاده کمالدین پروکرور ناحیه جامی نزدیکی $100,000 رشوه میدهند. این مجیدوف ها 3 برادرند، دلاور، دولتیار و قربان علی. پدرشان سهراب و مادرشان شهتان نام دارد که همه‌شان نسبی مجیدوف را دارند. دولتیار در خبرسکی کرای یک زن روس داشته است با نام کریستینا. ثبت نواری صحبت‌ها و رقم تلفنش پیش اصلاح محفوظ است. کریستینا با مجیدوف دولتیار اوسلاویه یا شرط میماند که اگر بخواهی با من ادامه زندگی بدهی باید از زنت جدا بشوی و بکشی، بعد میایی با من زندگانی میکنی. مجیدوف دولتیار راه چاره را در کشتار همسر مادر کودک 2 ساله‌اش میبیند و آوازه میکند که گویا عایشه کریم و همسر دولتیار از دود دویژاک مرده است. کمالدین شریف زاده پروکرور ناحیه جامی خود همان شب این حادثه مدهش $100,000 را در بیمارخانه میگیرد. با احتمال زیاد با مشورت همین پروکرور فاضل و سعادت، پزشک تشخیص طبی ولایت ختلان، سودمید اکسپرت بر عوض گرفتن $10,000 پاره سند را همین گونه ترتیب میدهد و خلاصه میدهد که سبب مرگ اوگر دویژاک است. در بین مردم گپ است که
سردار امنیتی ناحیه هم با گرفتن یک مقدار پول، این هم گویا $10,000 گرفته است، سکوت و بی‌طرفی را اختیار کرده است. بنابر حرف مردم اینجا فقط رئیس حکومت ناحیه طرفدار آن است که حقیقت آشکار شود. حالا من به عنوان سابق ملیسا از فاضل و سعادت سودمت اکسپرت پرسیدنیم که دود دیویژاک گنراتور اگر برآمد مگر عایشه کریمووا در را گشاده برآمده نمیتوانست؟ دود که یک مرگ نمیکند، همین طور نه جناب اکسپرت؟ این فاضل و سعادت برای گرفتن پاره به 7.5 سال زندان محکوم شده و تخمینا 4 ماه پیش از محبس برآمده بود، اما چنان میبینیم در مؤسسه اصلاحی زندان اصلاح نشد و باز دست بر رشوه و فساد زده و حادثه کشتار آشکارا را با طور تماما دیگر حجت گذاری کرد. نه فقط به عنوان طبیب سوگندی هیپوکرات را شکست، با یک نفر بانوی جوان که 1001 آرزو داشت، همگی 23 سالش بود، ترحم نکرد، بلکه با عنوان نفری که موی را باید از خمیر جدا سازد از خلاصه وی حقیقت روشن می شود در کسب کار و شرف انسانیش اسناد آورد. من چرا این گونه دعوا کردم؟ برای آنکه بفهمید دعوای ما به اساس نیست. گزارش رادیوی آزادی را درباره این حادثه تقدیمتان میکنیم. والدان یک جوانزن فوتیده در ناحیه عبدالرحمن جامی ادعا کردند که دخترشان بر اثر شکنجه در خانه شوهر فوتیده است. آنها در مرگ عایشه کریمووا 23 ساله شوهر او را گناهکار می‌دانند. به قول آنها در گذشته نیز چند دفعه به همسرش بدرفتاری کرده است. مدینه سلیمووا مادر عایشه کریمووا در صحبت با آزادی گفت 3 بار همین خیل دختری مرا قرتق جف کردگی بود. عروسک 1 ماه بود، همین خیل کرد، بیمارخانه بردند. یک بار دیگر در فدراسیون روسیه همین خیل کرد شوهرش. 3 بار دخترم را کشت. والده عایشه مرحوم میگویند قبل از دفن دخترشان در جسم او نشانه‌های لطوکوب و شکنجه را دیدند. چند کس هم از آثار شکنجه در بدن دخترشان در دست دارند. امیرجان کریموف پدر عایشه کریمووا گفت در گردنش پای بوغی کردن هست، از گلویش قپیده بوغی کردگی است، بدنش همه سیب سیاه کبود کندگی، نشانه های قتلش بسیار است. به نقل والدان جسد عایشه را معاینه طبی سودی کردند، اما با گذشت 10 روز هنوز خلاصه را به آنها نشان ندادند. تنها طبیبان به آنها گفتند که دخترتان از دود دیویژاک یا گنراتور در همون حمام فوتیدگی است. وقتی که بیمارخانه میآورند الکی وی را بر وقت جانش برآمدگی. طبیبان گفتند از دود دیویژاک زهرآلود شده مرده است، نقل کرد امیرجان کریموف پدر عایشه کریمووا. ولی تا حال هیچ سند رسمی به خانواده مرحوم پیشنهاد نکردند که مرگ او را از دود گنراتور ثابت کند. تماس‌های با تکرار ما با بیمارستان و مقامات دادستانی بی پاسخ ماند. پدر جوان با شنیدن پرسش اطراف این قضیه گوشی را خاموش کرد. سرطبیب بیمارستان مرکزی ناحیه عبدالرحمن جامی نیز گفت بعداً تماس گرفت ولی دیگر به زنگ‌های ما پاسخ نداد. تنها یکی از نزدیکان خانواده شوهر عایشه ادعای از شکنجه فوتیدن او را به اساس خواند. گفت هنگام شستشو در حمام که آنجا گنراتور کار میکرده است زهرآلود شده فوتیده است. با این حال نزدیکان عایشه منتظر خلاصه طبی دادگاهی هستند. امیرجان کریموف پدر عایشه میگوید حالا فقط یک خواهش دارد، همین قاتل در نزد قانون با عدالت جوابی خودش را دهد، جزا داده شود. عایشه کریمووا و شوهرش مجید و دولتیار در 5 سال زندگی مشترک صاحب یک پسر شدند. شوهرش به مهاجرت مهنتی رفته، به قول مادر عایشه چند پیش از روسیه برگشت و زندگی میانه داشتند. بله. خوب بیننده عزیز گرامی، این مطلب آزادی بود که خواندم. از این مطلب معلوم گردید که عایشه کریمووا بر اثر ضرب و لط کشته شده است و امکان نداشت و ندارد که سودمت اکسپرتیزه این همه ایز و آثار و آزار شلاق را ندیده باشد. سرپیچی پرکرار و بیمارستان مرکزی در پاسخ با پرسش‌های این رسانه ها هم پای برده اید که حتما بر رشوت و پاره رعایت میگیرد، پول را میگیرند و با سرنوشت انسان ها به حیات آنها بازی میکنند. بنابر معلومات هایی که در دست من هست دوباره از دوشنبه پزشک قانونی سودمت اکسپرتیز آوردند و فعلا پرونده دولتیار مجیدوف شوهری یعنی
کشته شده عایشه کریمووا در مرحله دادگاهی قرار دارد. اما کمالدین شریف زاده، پروکورور ناحیه عبدالرحمن جامی و پسر ژنرال شامالدین شریف زاده، سردار سابق کدامی ولایت ختلان و فعلا معاون کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان که $100,000 برای و منفعت مجیدوف حل کردن ماجرا را گرفته است، وعده کرده است که مجیدوف دولتیار را از سر سود میبره. ما فلان میکنم آدم را که این را میشنونه، شما را یگان کس یگان چی کده نمیتونه، شما $100,000 دادگیت در این ناحیه عبدالرحمن جامی ما گپ میزنم، شما میدونین ما بچه کیم. خب بچه شامالدین شریفوف. فهمیدید بیننده گرامی؟ حالا مردم دهه خاینر ناحیه عبدالرحمن جامی منتظر حکم دادگاه هستند و حکم این دادگاه معلوم میکند که در حقیقت کمالدین شریف زاده پروکورور ناحیه یک شخص رشوتخوری دست دراز است و برای پول شده یک قاتل را آزاد میکند و یا اینکه دادگاه عدالت را برقرار میسازد و حق را به حقدار میرساند. من تا کجا صحت داشتن این آوازه را که در این ماجرا ظفر قربانوف سابق پروکورور ناحیه و داماد نوردین برادر امام علی رحمانوف هم دست و دخل داشته است نمیدانم، اما گفته می شود که $100,000 پاره به کمالدین شریف زاده را دلاور برادر دولتیار که با ظفر قربانوف رفیق بوده است داده است. تا آنجای شنیدم همین عین زمان دولتیار مجیدوف شوهر عایشه کریمووای نامراد را بازداشت کردند، چون که دوم باره از دوشنبه متخصص اکسپرتیز آوردند. مردم و نزدیکان عایشه مرحومه باور دارند که این کار را کمالدین شریف زاده پروکورور و فاضل و سعادت سودمد اکسپرتیز ولایت ختلان تشکیل کردند، چون که پاره گرفتند دودی دویژاک نوشتند. خب البته بیننده گرامی، البته در مطلبی یعنی که 57 است بفیرم یا 57 بله، یعنی اونجا باز تفصیلاتی بیشتر هم هست که خب هر چیز رو در وقت خودش میگذاریم، فعلا دیگر چیزی نمیگم. اما یگان گرم دود دیویژاک نیست. این بانو را شوهری وحشیش قرتق جف کرده به مرگ رسانده است. برادر محمد اقبال، من در آخر نامه از شما خواهش دارم که با عنوان پروکورور ژنرالی و سود عالی تاجیکستان خطاب و مراجعت ما مردم ناحیه عبدالرحمن جامی را در مورد این حادثه کشتار برسانید و خواهش دارم که این نامه را هر چه زودتر نشر و پخش کنید. بگذار حق به حقدار برسد، بگذار قاتل به سزای خود برسد، بگذار کودک 2 ساله به مادر مانده عایشه کریمووای نامراد بداند که چرا مادرش کشته گردید و در نهایت مردم بفهمند که حکومت و قانون هست. من از جنبست دادگاهی این ماجرا هم به شما خواهم نوشت و نیز درباره آن می نویسم که پدر و عمک کمالدین شریف زاده در سالهای جنگ شهروندی چگونه در نواحی کویبش و عبدالرحمن جامی امروزه و یوان جنایت‌های مدهش صادر کرده بودند و در قتل یکی از میلیسه های آبرومند آن زمان افسر ملخوف اینها چی حصه دارند. و اگر کمالدین شریف زاده برای برقراری عدالت در این حادثه از مقامات و پشتیبانی پدرش جناب شریفوف شامالدین حسنویچ سوء استفاده کند، خیلی از سیر و اسرار وی و نزدیکانشان را افشا می سازم. این تنها یک آگاهی بود و دیگر خودتان می دانید. بهار وقتی امید و آرزوهای ایام بازگشت زندگی، ولی نه برای عایشه کریمووا، همانی که بیرحمانه 3 ماه پیش کشته شد، اما قاتل در آزادی شریک جنایت چون روزهای عادی زندگی دارد. آیا سردار کمیته دولتی امنیتی ولایت جناب ژنرال مایور میرزازاده نصرت الله نعمت از این ماجرا آگاه نیست؟ بگذار پروکورور ناحیه از پشت پدرش می نازد و جنایتکار را حمایت می کند. سردار کمیته دولتی امنیت ملی ناحیه که زیر تابع شماست کجا را نگاه می کند؟ یا از آن 10,000 به شما هم چیزی رسیده است؟ سوال به حبیب الله واحدزاده، پروکورور ژنرالی تاجیکستان، گن پروکورور برای کی قانون نوشته شده است؟ از روی منطق مقامات محلی و نهاد و ساختارهای آن برگزیده ها می توانند کشند، تجاوز کنند، ولی برای این جنایت آنها چیزی نخواهند شد. نرخ یا بهای این سوال و وجدان شما چند است محترم گن پروکورور؟ اکنون پس گفتار اصلاح. قضیه مرگی فاجعه‌ای عایشه کریمووا تنها یک حادثه خانوادگی نیست بیننده گرامی. این امتحان وجدان، قانون، دادگاه، پروکراتور، کمیته دولتی امنیت ملی و تمام نظام عدالتی تاجیکستان است. یک مادر جوانی 23 ساله که باید زندگی میکرد، فرزندش را به آغوش میگرفت و آینده خود را میساخت، امروز در زیر خاک است. اما سوال بزرگ این
است. آیا حقیقت مرگ او نیز باید زیر خاک برده شود؟ اصلاح به طور آشکار اعلان میکند ما این قضیه را تا آخر دنبال میکنیم. هر شخصی که در کشته شدن عایشه کریمова، پوشانیدن حقیقت، تغییر سندها، فشار به نزدیکان مرحومه، خرید و فروش عدالت و آزاد کردن گناهکاران دست دارد باید بداند که نام او پنهان نخواهد ماند. ما با پروکورور ژنرالی تاجیکستان، راهبریت کمیته دولتی امنیت ملی و مقامات دادگاهی هشدار می‌دهیم که پرونده نباید قربانی پول، منصب، خش و تباربازی و پشتیبانی گروهی شود. اگر در این قضیه عدالت تامین نشود، اگر قاتل و پشتیبانانش از جوابگری فرار داده شوند، اگر مسئولان محلی باز هم تلاش کنند که حقیقت را با دود دیویژاک پوشانند، اصلاح همه معلومات، نام‌ها، رابطه‌ها، زنجیره رشوه، نقش منصبداران و جنایت‌های پنهان شده دیگر مرحله را به مرحله آشکار خواهد کرد. مخصوصاً آنهایی که با نام شریف زاده ها و اطرافیان آنها در این قضیه یا دیگر پرونده های سالهای گذشته یاد می شوند، باید بدانند مقام، پدر، رتبه، ژنرالی، پروکوراتور و کمیته دولتی امنیت ملی سپری ابدی نیست. هر ظلم روز آشکار می شود، هر جنایت روز صاحبی نام می شود، هر خون روز از خاک صدا می دهد. ما از پروکوراتور ژنرالی طلب می کنیم که پرونده مرگ عایشه کریمova زیر نظارت مستقیم مرکز گرفته شود. تمام سندهای طبی سودی دوباره و شفاف سنجیده شوند. نقش سودمید اکسپرت ها، پروکوروران محلی، کارمندان امنیت و هر نفری که به گفت مؤلف نامه در پوشانیدن حقیقت دست داشته است مورد تحقیق جدی قرار گیرد. ما از کمیته دولتی امنیت ملی طلب میکنیم که بجای حمایت افراد صاحب پشتیبان، امنیت جامعه و حق یک شهروند کشته شده را حمایت کند. امنیت تنها بازداشت مخالفان و طرز دادن مردم نیست. امنیت آن روز معنا دارد که یک کودک 2 ساله بی مادر مانده باور کند که در این کشور قانون هست، عدالت هست و خون مادرش بیهوده نمی رود. اصلاح در کنار خانواده عایشه کریمova می ایستد. ما صدای این مادر جوان کشته شده و فرزند یتیم او را به جامعه، به مقامات داخلی و به سازمان‌های بین المللی می رسانیم. این قضیه را فراموش نمی کنیم. نام‌ها را نگاه می داریم، سندها را جمع می کنیم. هر کسی که در این جنایت یا روپوش کردن آن دست دارد در یا زود در نزد مردم و تاریخ جواب خواهد گفت. عایشه کریمova دیگر بر نمی گردد، اما حقیقت مرگ او باید برگردد. عدالت باید برقرار شود. قاتل باید جزا گیرد و آنهایی که به عوض پول میخواهند جنایت را از چشم مردم پنهان کنند باید بدانند اصلاح این پرونده را رها نخواهد کرد. و امیدواریم در آخر که نامه وزیر کارهای داخله به اوستریا یا وینا برای ارسال کردن افراد از خارج هست. اگر وزارت کارهای داخلی اونقدر خود زور میگیری رمضان رحیم زاده این قضیه را برای دخالت کن تا ما بفهمیم که جناب بقچت آدم عدالت پروری بود. وزارت کارهای داخلی در این قضیه میخواهد که حقیقت آشکار شود. او تو ما را چی میگوی؟ ما چی گناه داریم که برای ما نامه مینویسی که گویا که ما را به قپن روان کنند؟ جای ما سوزه، ما میدونیم کی بیاییم. شما انایی جنایت‌های در داخل کشور میشدگی را قضیه شو ببینید. امیدواریم که این قضیه حتما راه حل خود را مییابد و نتیجه حکم دادگاهی به اصلاح میرسد. بله بیننده گرامی، اگر شما هم قضایایی به این مانند داشته باشید نویسید به اصلاح. حتما اصلاح آن را نشر میکند. اصلاح از کسی و چیزی جز الله نمیترسد و ان شاء الله ما تا نهایت، تا تنتنه عدالت در کشور خواهیم مبارزات خود را ادامه داد. با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.